چو خورشید تابنده شد ناپدید، در حجره بستند و گم شد کلید. پرستنده شد سوی دستان سام، که شد ساخته کار بگذار گام. سپهبد سوی کاخ بنهاد روی، چنان چون بود مردم جفت جوی. برآمد سیه چشم گلرخ به بام، چو سروی سهی بر سرش ماه تام. چو از دور دستان سام سوار، پدید آمد این دختر نامدار. دو بیجاده بگشاد و آواز داد، که شاد آمدی ای جوان مرد-زاد. درود جهان آفرین تو باد، خم چرخ گردان زمین تو باد. پرستنده خرمدل و شاد باد، چنانی سراپای کو کرد یاد. پیاده بدانسان ز پرده سرای، برنجیدت آن خسروانی دو پای. سپهبد چو از باره آوا شنید، نگه کرد و خورشید رخ را بدید. شده بام از او گوهر تابناک، ز تاب رخش سرخ یاقوت خاک. چنین داد پاسخ کای ماه چهر، درودت ز من آفرین از سپهر. چه مایه شبان دیده اندر سیماک، خروشان بودم پیش یزدان پاک. همه خواستم تا خدای جهان، نماید به من رویت اندر نهان. کنون شاد گشتم به آواز تو، بدین چرب گفتار با ناز تو. یکی چاره راه دیدار جوی، چی باشی تو بر باره و من به کوی. پریچهر گفت و سپهبد شنود، ز سر شعر شبگون همه برگشاد. کمند گشاد او ز سروی بلند، کس از مشک زانسان نپیچد کمند. خم اندر خم و مار بر مار بر، بران غبغبش تار بر تار بر. فروهیشت گیسو از آن کنگره، به دلزال گفت این کمند سره. پس از باره رودابه آواز داد، که ای پهلوان بچه گردزاد. کنون زود برتاز و برکش میان، بر شیر بگشا و چنگ کیان. بگیر این سیه گیسو از یک سویم، ز بهر تو باید همه گیسویم. نگه کرد زال اندر آن ماه روی، شگفت آمدش زان چنان گفت و گوی. بسایید مشکین کمندش به بوس، که بشنید آواز بوسش عروس. چنین داد پاسخ که نیست داد، بدین روز خورشید روشن مباد. که من خیره را دست بر جان زنم، بر این خسته دل تیز پیکان زنم. کمند از ره بیستد و داد خم، بیفکند خار و نزد هیچ دم. به حلقه در آمد سر کنگره، بر آمد زبون تا به سر یک سره. چو بر بام آن باره بنشست باز، بیامد پری روی و بردش نماز. گرفت آن زمان دستی دستان به دست، برفتند هر دو به کرداری مست. فرود آمد از بام کاخی بلند، به دست اندرون دست شاخی بلند. سوی خانه زرنگار آمدند، بدان مجلسی شاهوار آمدند. بهشت بود آراسته پر ز نور، پرستنده بر پای بر پیش حور. شگفت اندر آن مانده بود زال زر، بدان روی و آن موی و آن زیب و فر. ابا یاور و طوق و با گوشوار، زده با و گوهر چو باغی بهار. دو رخساره چون لاله اندر سمن، سری جعد زلفش شکن بر شکن. همان زال با فر شاهنشهی، نشسته بر ماه با فرهی. همایل یکی دشنه اندر برش، ز یاقوت سرخ افسری بر سرش. ز دیدنش رودابه می نارمید، بدزدیده بر وی همه بنگرید.
بدان شاخ و یال و بدان فر و بورس، که خارا چو خار آمده زو بر گورس. فروغی رخش را که جان برفروخت، در او بیش دیدی دلش بیش سوخت. همه بود بوس و کنار و نبید، مگر شیر که گور را نشکرید. سپهبد چنین گفت با ماهروی، که ای سرو سیمین بری مشک بوی. منوچهر چون بشنود داستان، نباشد بر این نیز هم داستان. همان سام نیرم برآرد خروش، کف اندازد و بر من آید بجوش. ولیکن نه پرمایه جان است و تن، همان خار گیرم بپوشم کفن. پذیرفتم از دادگر داورم، که هرگز ز پیمان تو نگذرم. شوم پیش یزدان ستایش کنم، چو یزدان پرستان نیایش کنم. مگر که دل سام و شاه زمین، بشوید ز خشم و ز پیکار و کین. جهان آفرین بشنود گفت من، مگر کاشکارا شوی جفت من. بدو گفت رودابه من همچنین، پذیرفتم از داوری کیش و دین. که بر من نباشد کسی پادشاه، جهان آفرین بر زبانم گواه. چو از پهلوان جهان زال زر، که با تاج و گنج است و با نام و فر. همه مهرشان هر زمان بیش بود، خیرت دور بود آرزو پیش بود. چنین تا سپیده برآمد ز جای، تبیره برآمد ز پرده سرای. پس آن ماه را شاه پدرود کرد، تن خویش تار و برش پود کرد. سر میژه کردند هر دو پرآب، زبان برکشیدند بر آفتاب. که ای فر گیتی یکی لخت نیست، یکایک نبایست آمد هنیز. ز بالا کمند اندر افکند زال، فرود آمد از کاخ فرخ همال.